اکنون جایی آرام پیدا کن. می توانی بنشینی یا دراز بکشی. چشمانت را آرام ببند. یک دم عمیق بکش. هوای تازه را به درون ریه هایت ببر. حس کن که زندگی نو وارد وجودت می شود و با بازدم همه انرژی های منفی، نگرانی ها، خستگی ها را بیرون بفرست. دوباره دم، پر از تازگی و نور. بازدم، رها کن هرچه دیگر به کارت نمی آید. 3-4 بار این چرخه را ادامه بده تا ذهنت سبک شود و بدنت آرام. اکنون اجازه بده سفر ما آغاز شود. سفری به سوی خاک. خاک سرشت نخستین ما. خاکی که مایه آفرینش انسان است. خاکی که زندگی می بخشد. از دلش گیاهان می رویند. حیوانات زندگی می کنند و انسانها قد می کشند. و دوباره همه چیز به همان خاک باز می گردد. خودت را در آغوش خاک حس کن. بهار را به خاطر بیاور. وقتی باران می بارد و کرم‌های کوچک از دل خاک بیرون می آیند. وقتی جوانه ها سر از زمین بیرون می آورند و زمین سبز می شود. برنج، گندم، میوه ها همه از خاک زاده می شوند تا غذای جان ما شوند. هزاران سال است که خاک گنجینه های خود را پنهان کرده. سنگ های ارزشمند، فلزها، تاریخ تمدن ها، رد پای پادشاهان و مردمان ساده، همه قدم گذاشتند بر خاک و در نهایت همگی به خاک بازگشتند. خاک حافظه زمین است. لایه لایه قصه های هزاران ساله را در خود نگاه داشته. اکنون تصور کن پاهایت بر خاک است. هر روز بر روی آن قدم میزنی، مینشینی، میخندی، گریه میکنی، با دوستانت سخن میگویی و خاک بی هیچ چشم داشتی همه خستگی ها و رنج هایت را میگیرد و در آغوش صبورش حل میکند. خاک پر از ریشه است. ریشه های درختان کهن، تاریخ بشریت، تاریخ زمین. و چه زیبا میشد اگر ما انسانها مثل خاک می بودیم، پر از شعور و در عین حال بی منت. ببخشیم، بپذیریم، در آغوش بگیریم، بی هیچ چشم داشت. هرچه آگاهتر و بیدارتر شویم، مثل خاک متواضع‌تر و آرامتر می شویم و در نهایت زندگی ما هم به خاک بر می گردد. پس چه بهتر که مانند خاک باشیم، ساده، بی ادعا و سرشار از زندگی. اکنون خود را همچون خاک حس کن، پر از زندگی و ریشه، پر از تاریخ و آگاهی. خاکی که همه چیز را در دل دارد و با همه مهربان است. اجازه بده
این حس تو را سبک کند، تو را آرام کند. و باز هم ژرف‌تر نگاه کن. خاک تنها ذرات بیجان نیست. خاک موجودی زنده است. میلیون ها قارچ، باکتری و ریشه ها در دل آن در حرکتند. آواز خاموشی که زندگی را به جریان می اندازد. هر دانه‌ای که در آن می کاریم با صبر خاک به نهالی سبز بدل می شود. خاک همان مادر خاموش جهان است. مادری که همیشه در سکوت زندگی می آفریند. تصور کن دستت را آرام بر خاک می گذاری. گرمایش را حس کن. رطوبتش را، عمق بی پایانش را. بشنو چگونه در سکوت قصه میلیون ها سال را برایت نجوا می کند. قصه کوه‌هایی که فرو ریختند، رودهایی که تغییر مسیر دادند، تمدن‌هایی که برخاستند و محو شدند و خاک همه را در حافظه بی انتها و صبورش ثبت کرده است. خاک یادمان می آورد همه چیز پایدار نیست جز چرخه زندگی. زاده شدن، شکوفا شدن، فرو ریختن و بازگشت. چرخه‌ای که ما هم بخشی از آن هستیم. اکنون لحظه خودت را همچون دانه‌ای ببین که آرام در دل خاک خوابیده‌ای. باران میبارد، نور آفتاب میتابد و خاک تو را در آغوش میگیرد تا روزی از دلش سر برآوری، برویی و شکوفا شوی. خاک این پیام را در دل دارد: بخشیدن، پرورش دادن و بازگرداندن. بی هیچ چشم داشتی. مثل خاک بی منت باشیم. مثل خاک متواضع باشیم. فراموش نکنیم که هرچه باشیم در پایان دوباره به آغوش خاک باز می‌گردیم. چه زیباست اگر پیش از آن خاک گون زندگی کنیم. و حالا آرام آرام به لحظه اکنون برگرد. بدنت را حس کن. دستهایت، پاهایت. اگر خواستی انگشتانت را کمی تکان بده. نفس عمیقی بکش و وقتی آماده بودی چشمانت را به آرامی باز کن و لبخندی کوچک بی دلیل بر لبهایت بنشان و در ژرفای قلبت به یاد بسپار. هیچ وقت حقیقت زندگی را فراموش نکنیم. همه ما در نهایت به آغوش خاک باز می‌گردیم و این تنها حقیقتی است که انکار شدنی نیست. حقیقتی که آرام و بی صدا چون ترانه‌ای جاودان در لایه‌های خاک زمزمه می شود.